خوش آمدی بچه. خاینم خیلی بابی جان خیلی ما همین خودم گفته گشتیم یعنی که خودت انا کارگر گفتیسن کارگر گفتیسن کارگر حالا که بچم خطا چه خیلی کارگر در کارای انا کارگری باش که انا عرق نخره و دختر بازی نکنه ده مودا همین خیلی بچه ما او برای هم ما گفتیم که هم گفتن که هم بچه بوی مرگان گفتن همین خیلی خیلی کارکو میخور آسیا برای سو فهمیدم همین آدرس کتی اومدیم بابی جان انا خنده توزن نه که این همین خیلی بسیار بچه‌ای که همین راسیا میرن کو خیلی ما اکامجو کار میکنیم و میکنیم انا ای بی خود چون بسیار بچه‌ها این میسو میرن اول خیلی کم کم با همین یکی عرق خرید و مخت میشن بعد عرق با کم کم دختر بازی دو مخت میشن دا بابی وقتی که او عرق خرید مثال گپ دختر بازی که مخت کشیدی دیگه پول جمع کردن نمیتونی این اولی که میگیرن میگن که رفتیم گودت میکنیم چی میریم گودت میرن گودت کنی یک بچم ما هم گودت میکرده چخیل در دوره های جنگی بزرگی وطنی بچم چخیل ما هم گودت میکردیم ما چخیلی گودت میکردیم وقتی که فشیست زده به تنگ نیاوردیم آن با سالدتو همون یه جایی میشیدیم و او را گفته گودت میکردیم آنها که بچه ما گودت میکردیم و فشیست میگرخت ما گودت میکردیم و فشیست میگرخت ما گودت میکردیم و فشیست میگرخت یک گودت میکردیم دا فهمیدم بابی او گودت شما ای گودت فرق داره کمتره ای گودت ما ای گودت شما فرق داره این فرق داره یک کمی فرقیت داره بابی جان و گودت شما هم یکون جا فایده میاره نه که فایده نمیاره فقط ضرر میاره اوه آدمی که اویلیک میگیری کو ضرری همو ایده ای گودت میکنی نه که ضرر میاره اویلیکش داخل این گودت ما کو داشه SSR ده فایده آورده بود خیلی نمی بابی جان که بچت کی جدا کی می هیچ خیلی کنی همین ماده همین اساس که همین عرق نخره بچه همین بچه آمد یا که نی آمد آخی یگان تملیزی صدقه شم این بچه رو همین خیلی تربیه کردگیم کی بچه این بچه من تماما بچه هم عرق نمیخوره نه اون بچه خیلی نیست این نمونده سن ساقی قدر لبرز کن ظلمه که تویان پرورد بچه من این بچه هم همین خیلی بچه رو تربیه کردگیم که او عرق نمیخوره وایده بعد خود قومتش هم همین تو خوشروی هسته که در وقت ساختمان کران در کار نمیشه اوتا فهمیدم اون در دستش چیه بچه خانه به سوغات میامدن نه سوغات نیست و کیم چخیلی هم دسته بی بابی مستی فضایت غم برد شادی دیا جان پرورد افتوزه دایشه چی بلا بابی لبای او گفتی بچه ما عرق بس کده این مست های کو بچه ما عرق بس کرده او بایی چیه؟ عرق بس کرده کنیک میخوره نبرو برون افتو میزنه زرد گرنگای مردک با مست آمدی تو ها؟ ای چی روزی سگیسی های؟ ای چی احواله روزی در از مست الکش در قده کوچه میگردی ها چی گفت؟ تو سلیمان نگفتی که من میرم راستی کار میکنیم هم خونه میخرم میرم علایده زندگی میکنیم تو اینمی حالت باش کو تو یا نسکی هم نمیخری فهمیدی؟ تم دیم دافینه چی برای خانمان گرفتی آوردی؟ ها؟ این قدر دروغ کنی این قدر فریب کنی من باور که خیسانو گفتم تا که آدمش که تو نه ای چی گفت ها؟ میگم ای کجای آمدی برا همونجا برا گاونس بسلم اومدستم ینگل مرا جواب داد